من و برادران به زائرین قبر پدرم سید الشهدا ابا عبدالله الحسین ابن امیر المؤمنین علیهم السلام را بیاموز. آنان که اموالشان را انفاق کرده و ابدانشان را به تعب، به مشقت و سختی انداخته به جهت میل و رغبت در احسان به ما و به امید آنچه در نزد توست، به خاطر صله و احسان به ما اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام و به منظور ادخال سرور بر پیغمبرت و به جهت اجابت کردنشان فرمان ما را و به قصد وارد نمودن غیظ بر دشمنان ما. بچه شیعه اینجا میاد چرا؟ به خاطر که خشمگین کنه دشمنان اهل بیت علیهم السلام. میرد چیز هیئت تکیه مراسم میگیره، بر سر میزنه، بر سینه میزنه، سیاه میپوشه.